سلام خوش اومدید به ویدئوی من. آقا ما با بچه ها خیلی یهویی بلیط اتوبوس گرفتیم و رفتیم رشت. با من همراه باشید تا کلی جاهای قشنگ بهتون نشون بدم. رسیدیم رشت و رفتیم میجان تا ویلامون رو تحویل بگیریم. اینجا خیلی فضای قشنگی داشت. جسیکا هم اومد استقبالمون. میزبانای اینجا خیلی مهمون نواز و خونگرم بودن. داخل کلبه خیلی بانمک بود و یه فضای دنج داشت. وسایلمون رو ریختیم و چیتان پیتان کردیم و آماده شدیم که بریم بگردیم. اول رفتیم خانه ابریشمی که خوردیم به در بسته. وارد شدیم تو رشت، اومدیم اینجا برای کاربری دادن به بنیاد نخبگان. اینجا موزه باستانشناسی و مردم شناسی رشته، موزه‌ای که قدمت آثار تاریخی اون به 3000 سال قبل از میلاد مسیح میرسه. طبقه پایین موزه باستانشناسیه. این موزه قدیما خونه میرزا حسین خان کسایی بود که شاعر آزادیخواه دوره مشروطه بود و تو سال 1349 اینجا تبدیل به موزه شد. تو این موزه کتیبه‌های تاریخی، گردنبندها و مهره‌های سنگی، اسکلت‌های باستانی، سکه‌های قدیمی، سنگ قبرهای پرنقش و نگار، سفالینه و دستسازه‌های باستانی وجود داره که خیلی جالبن. بیشتر این آثار از تپه‌های مارلیک، تالش و دیلمان کشف شدن. حتما به این موزه بیایید و این آثار تاریخی رو از نزدیک ببینید. اینم ماکت قلعه رودخانه که خود قلعه خیلی فضای سرسبزی داره و یه حال و هوای باحالی داره. حتما برید اینجا. بعد از موزه باستانشناسی رفتیم خونه میرزا کوچک خان جنگلی. فضای اینجا جون میده واسه عکاسی. با این خونه میشه معماری تاریخی و اصیل رشت رو دید. قدمت این خونه به بیش از 200 سال میرسه. این خونه 2 طبقه است که طبقه اول یه ایوون بزرگ داره و
چند تا اتاق تو در تو داره که این ایوون یکی از نمادهای اصلی سبک سنتی خونه های رشته. طبقه دومم یه سری دست‌نوشته و اسناد و کتاب در مورد میرزا کوچکخان بود. پدر میرزا کوچکخان چون خوشخط بود بهش لقب میرزا بزرگو داده بودن. اینجا یه مجسمه خیلی طبیعی از میرزا کوچکخان بود که انگار زور زده به چشات. شما فقط چشاشو ببینید. برای اینکه خستگی در کنیم اومدیم کافه موزه عکاسی آرکاک که فضای قشنگی داشت. اینجا دوربینای قدیمی و لوازم عکاسی و عکسایی از انسانای گذشته داره که حس جالبی به آدم میده. با اینکه فضای قشنگی داشت ولی سیب زمینیایی که گرفتیم اصلا کیفیت خوبی نداشت. و اما قسمت مورد علاقه من بعد از اینکه خستگیمون در رفتیم میدون شهرداری و بازار رشت که من عاشقشم. ساختمون شهرداری رو داشتن بازسازی میکردن که ما نتونستیم خیلی فیلم و عکس بگیریم. این ساختمونم اداره پست گیلانه که معماری خاص و چشم‌نوازی داره. یه کتاب فروشی هم تو بازار بود که من خیلی دوستش داشتم. یه کورنداگ با بچه‌ها گرفتیم و خودمون رو شارژ کردیم برای گشتن تو بازار. از این لیوانه چوبی یادگاری گرفتم که کار دست یکی از خانمای رشت بود. رشت واقعا بوی زندگی میده. کلی خوراکی خوشمزه و صنایع دستی و هر چیزی که فکرشو کنید اینجا بود و مهمتر از همه مردم مهربونش بودن که یه حال و هوای دیگه‌ای به شهرشون داده بودن. مگه میشه رشت اومد و رشته خوشکار نخورد؟ ما هم خوردیم هم با خودمون بردیم.
تو دل بازار کبابی ملته که یکی از خوشمزه ترین قسمت‌های رشته و تقریباً برای 90 سال پیشه. در حال حاضرم این کبابی برای یه بانوی رشتیه. کبابو زدیم با یه موزیک خیابونی که خیلی حال داد. برگشتیم ویلا و یکم استراحت کردیم و یه آتیشی بپا کردیم و زدیم و رقصیدیم. تهش هم بیهوش شدیم از خواب. فردا صبحش با یه ویوی پاییزی بیدار شدیم و آماده شدیم تا صبحونه رو بیرون بخوریم. صاحبای میجان چون حامی حیوانات هستن اینجا اردک و مرغ و خروس داشتن. کافه چله خونه رو برای صبحونه انتخاب کردیم که فضای دنج داشت و حس خونه رو به آدم میداد. املت و پنیر برشته گرفتیم که واقعا خوشمزه بود و چسبید. ولک هم برامون چای ریخت. بعد از اینکه صبحونه رو زدیم رفتیم به سمت سرابان. پارک جنگلی سرابان یه تالاب پوشیده شده با برگای سبز داره که خیلی جذابه. قایق گرفتیم با بچه ها و رفتیم وسط تالاب و دور زدیم و کلی عکسای خفن گرفتیم. بعد از پارک جنگلی اومدیم موزه میراث روستایی گیلان که خیلی خفن بود. این موزه یه لیدر مهربون داشت که برامون توضیح میداد که هر خونه داستانش چیه. این ساختمون موزه مشاهیره که از روی یه ساختمون قدیمی ساخته شده. موزه مشاهیرم فعلا فعال نبود. این معنایی که میبینید بهش میگن کندوچ که برنج رو توش ذخیره میکردن. وقتی برنج رو درو میکردن میفرستادن واسه کسی که بالاه تا بالا رو پر کنه. پایه هاش هم جوری ساخته شده که موش نتونه بره بالا.
اینجا یه زمین برنجه که هر سال برنج کشت میکنن. خیلی خوشگل بود. این خونه آقای محتشم طلبه. کلن خونه های اینجا رو واچینی کردن در مکانی که بوده و به همون شکل منتقلش کردن به این موزه و دوباره چینی کردن. تو این خونه وقتی آتیش روشن می‌کردن باید در رو باز می‌ذاشتن تا دود بره بیرون. توی اتاق هم سکوهایی هست که نزدیک سقف اتاقه که روش سیر و پیاز و ماهی و برنج می‌ذاشتن تا دود بهشون بخوره و دودی بشه. یعنی نمی‌ذاشتن دود داره میره بیرون هدر بره. این یکی خونم برای آقای حسنیه. یه خانم گوگولی اونجا بودن و شیرینی درست می‌کردن. این خونه چون با چراغ نفتی گرم میشد، برای صرفه‌جویی در مصرف نفت پنجره تو طبقه پایین نداشتن که خونه رو گرمتر نگه می داشت و نسبت به خونه قبلی سیستم گرمایشیش پیشرفته تر بود. اینم یه تنه درختیه که برنج رو توش نگه می داشتن که جا پا داره و تا جایی که دستشون می رسید خودشون برنج رو بر می داشتن و وقتی که به تهش می رسید یه بچه رو می انداختن توش و به کمک اون خالی می کردن. اینم خونه مرغ و خروس هست که 2 طبقه است. این یکی خونه هم نمونه خونه پولداری اون زمانه که برای آقای موسوی بوده. اینجام لیدرمون یه سری توضیحات داد که من دیر رسیده بودم و متوجه نشدم، ولی شما حتما بیاین چون توضیحات باحالی داشت میداد. در مورد چای بود. آقای موسوی اینا رو سطح زمین انبار برنج داشتن و مثل قبلی پایه نداشت. تو فصل بهارم کرم ابریشم توش پرورش میدادن. این یکی خونم نمونه‌ای از خونه قشر متوسط بود که روی زمین بقیه کار میکردن. یعنی گاو پرورش میدادن و زمین بقیه رو شخم میزدن. سقف خونه و طویله، تخته های روی هم هست و بدون اینکه پیچ کنن به هم روی هم سوار شدن و تخته بالا روی تخته پایین سنگینی میکنه و نمیذاره که بیفته. روی تخته آخرم سنگ میذاشتن. خونه آقای محمودی نمونه‌ای از یه خونه فقیرانه بود. خونه‌شون یه سقف کاگلی برای حفظ گرما داشت و یه سقف شیروانی داشت برای برف و بارون. پنجره‌شون هم 2 جداره بود. اینجام آتیش روشن می‌کردن و غذا درست می‌کردن. این انبار برنجم سقفش از ساقه برنج درست شده و همونطور که گفتم از پایه‌اش موش نمیتونه عبور کنه. ساقه های برنج رو دسته دسته میکنن که بهش میگن کوپته و بعد میبرن رو سقف و میبندن تا باد نبره. این یکی خونم از تالش آوردن و پشت پنجره هاش در چوبی داره، یعنی پنجرهشون 2 جداره بوده.
اینجا هم خونه آصفی هاست که نمونه از خونه تقریبا مرفه ساحلیه. پایین خونه آشپزخونه بود که وقتی آتیش روشن می‌کردن دودها از درز تخته های ایوون میزده بیرون و این دود برای مقاوم کردن اون چوبا خیلی موثر بوده. توی اتاقشون هم دیگه جای آتیش نیست و با چراغ نفتی گرم می‌کردن. این یکی خونه هم سقفش از گالی بود. گالی یک گیاه مردابیه که هر 5-6 سال یه بار خراب میشه. چون رودخونه و مرداب اطراف خونشون زیاد بوده دسترسی به گالی داشتن که ازش استفاده میکردن. یه دریاچه خیلی رویایی هم اینجا داشت که هرچی از قشنگیش بگم کم گفتم. شما فقط ببینیدش. این بنا هم یه مدرسه قدیمی بود که اول یه خونه اربابی بود، بعد مدرسه شد، بعدش هم افتاد دست کت خدا که موزه این بنا رو از پسر کت خدا هدیه گرفت. بام این بنا هم سفالی بود. این بنای زیبا هم مجموعه مسکونی پرمهر بود. این خونه 189 سالشه. زیر پایه های این بنا چاله کندن حدود 80 سانت و توی چاله ها رو با زغال، خاک روس و خاکستر آتش پر کردن که باعث میشه بنا نشست نکنه و نم به بالا نره. فضای بین پایه هم خالی بود که باعث میشد خشک بمونن. این پایه هم وقتی زلزله بیاد باش حرکت میکنه و باعث میشه بنا خراب نشه. داخل دیوار خونم چوبهایی به صورت افقی گذاشتن که بازم مقاوم میکنه بنا رو در مقابل زلزله. اینم وسیله‌ای برای له کردن انگور و خرمالو جنگلیه. آقای پرمهر هم برنجکار بود، هم کرم ابریشم پرورش میداد و هم تاجر قند و شکر بود و به روسیه رفت و آمد داشت. خونه آقای پرمهر واقعا جذاب بود. یکم از این برنجکای خوشمزه گرفتیم که این خانم دوست داشتنی درست میکرد. این موزه خیلی قشنگ بود. حتما بیایید تا هم از نزدیک این بناهای شمالی رو ببینید، هم از توضیحات کاملشون استفاده کنید. بعد موزه دوباره برگشتیم بازار رشت و رفتیم کافه گندم که فضای گوگولی داشت. ما چای کرک و کنافه و کیک شکلاتی گرفتیم که خوشمزه بودن. یه تولد ریزی هم برای دخترمو جان گرفتیم. یه کادو به دخترمو جان من بدید و سابسکرایبش کنید. آیدیش هم گذاشتم تو دیسکریپشن. بعد از اینکه تو بازار گشتیم و خرید کردیم برای شام اومدیم رستوران سمیعی. اناربیج و میرزا قاسمی خوردیم. جاتون واقعا خالی بود. آخر شبم بلال زدیم که دیگه نهایت استفاده رو از ویلا کرده باشیم.
سفر به رشت اونم با رفقا خیلی حال داد. متاسفانه دیگه برگشتیم خونه. ممنون که تو سفرم همراه من بودید. اگه خوشتون اومد لطفا لایک و کامنت و شیر و سابسکرایب فراموش نشه.